دلم امشب هوای یار کرده ویرانه دلم امشب هوای یار کرده ویرانه هوای دل بره بیمار کرده ویرانه گذاری دشت دل ریزم به پایش گذاری دشت دل ریزم به پایش غمش امشب به جانم کار کرده ویرانه ویرانه و ویرانه ویرانه آوارم میخانه در میخانه ویرانه غوغایم آبادی دنیایم ویرانه دور من گهواره و گور من آیا به گوشت رسد ناله یک مست و دیوانه ناله یک مست و دیوانه ناله یک مست و دیوانه. سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم هر جای که هستین جور و خوب و صحت سلامت باشین و از شما بسیار تشکری میکنم از اینکه این ویدیو را برای دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از هنرمند بسیار عزیز ما اسد جان بدی می باشه که این ویدیو به فرمایش یکی از دوست ما آماده میشه. دوستای عزیز، از تمام شما عزیزان سپاسگزاری میکنم به خاطر حمایتتان از این کانال و مخصوصا از دوستای ما که بسیار کامنت های زیبا می نویسن. کامنت های زیبای شما باعث از این میشه که من بهتر در خدمت شما قرار بگیرم. دوستای عزیز، لطفاً لایک فراموش نکنین و دوستای عزیز دیگه که ویدیوها رو میبینن اما من اینجا میبینم که بسیار از دوستای ما سابسکرایب نکردن، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنین که ویدیوهایی که ما آماده میکنیم به زودترین فرصت در خدمت شما قرار بگیرم. دوستای دیگه ما که از ما ممبرشپ خریدن و یا درسای آنلاین میگیرن، ما میخوایم از پیششان یک جهان سپاسگزاری کنم. اینا به این طریق هم خود رشد میتن و هم کانال و باعث میشه که کانال دائمی بمانه، در خدمت کسانی باقی بمانه که اونا توان خریدن ممبرشپ ندارن یا توان از این ندارن که پول درسای موسیقی رو بتن و پیش یک استاد یاد بگیرن. اینا یعنی خدمت بسیار بزرگ میکنن دوستای ما که برای ما میپیوندن. دوستای عزیز، اگر شما هم میخواین که با ما درسای آنلاین داشته باشین، شما میتونین که از طریق مسنجر یا از طریق کامنت ها در زیر ویدیو شما با ما با تماس شوین. میریم دوستای عزیز یک جا شروع میکنیم. دلم امشب هوای یار کرده ویرانه هوای دلبر بیمار کرده ویرانه. ما در قسمت شعر و کمپوزیتور از این معلومات ندارم دوستای عزیز. اگر شما میفهمین لطفا ما را هم در جریان بانین، ولی من فکر میکنم که شاید کمپوزیتورش خود اسد جان بدی باشه، اما من مطمئن نیستم، در جای نخوانده مطمئن نیستم. اگر شما میفهمین دوستای عزیز گفتم ما را همچنان در تماس بگذارین. بسیار آهنگ زیباست، کمپوزیشن بسیار زیباست. میریم و شروع میکنیم. دوستای عزیز، این آهنگ زیبا در فریجین اسکیل یا امو اسکیل نوتای راگ بهروی جور شده و در این آهنگ اردو 10 استفاده شده، یعنی یک نوت بیرون از اسکیل راگ بهروی یا فریجین اسکیل می باشه که ما ایده میخوایم که از امی سی بخوانیم دوستای عزیز. خب اسکیل راگ بهروی و یا فریجین اسکیل چی رقم است اگر ما سی بخوانیم؟ ساری گاما پردانی سا سانی دا پا مگری سا. آهنگ از اینمی سی ماینر کورد شروع میشه، اما سکند انورژن یعنی 2 تا نوت از میدل اکتیف میرن ده های اکتیف تو، یعنی سی ماینر کورد، اینمی سی ماینر کورد است ولی سکند انورژن است و آهنگ از پس شروع میشه دوستای عزیز. دلم امشب هوای یار کرده ویرانه هوای دل بره بیمار کرده ویرانه گذاری در
دشت دل ریزم به پایش، غمش امشب به جانم کار کرده. ویرانه ویرانه او ویرانه ویرانه، هی هی آورم میخانه در میخانه. ویرانه غوغایم آبادی دنیایم، ویرانه دور من گهواره و گور من. آیا به گوشت رسد ناله یک مست و دیوانه، ناله یک مست و دیوانه. اینمی تمام آهنگ از دوستای عزیز، یعنی آستایی و انتریج جدا نیسته، کلش یک رقم. مثلا ملودیش هم ما خود از این آهنگ استفاده کردیم، چون که ملودی که اسد بدی می نوازه امرای ارمونیا او زیبا نمیایه و مشکل است و خوبتر است که وقتی آدم امرای ارمونیا یا آهنگ میخونه امو ملودی خود از این میره و یک ملودی دیگه که به ارمونیا خوب باشه استفاده بکنه. حالا ما امرای یک انگشتی می نوازم. دلم امشب هوای یار کرده، ویرانه هوای دل بر بیمار کرده. ویرانه گذاریدش که دل، شما اینجا میبینین که شد در استفاده میشه. گذاریدش که دل ریزم به پایش، غمش امشب به جانم کار کرده. ویرانه ویرانه و ویرانه ویرانه، هی هی آورم میخانه بر میخانه. ویرانه غوغایم آبادی دنیایم، ویرانه دور من گهواره و گور من. آیا به گوشت رسد ناله یک مست و دیوانه. آهنگ دوباره سر می سی ماینر کورد استارت میشه دوستای عزیز. مثلا شما میتونین یک ملودی استفاده کنین، این میشه، اینمی به نظر من جالب است. شما هر قسمتش که انتخاب میکنین یا کدام ملودی دیگری که در راگ بهروی جور شده که ما بسیار زیاد آهنگای راگ بهروی دیدیم، آخر ما داریم دیگه تمامش تقریبا راگ بهروی کار میکنیم. ملودی‌های مختلف ما بر شما کار کردیم، شما میتونین یکی از اونها را استفاده کنین برای آهنگتان. دوستای عزیز، ریتم از آهنگ 4/4 تایم سیگنیچر است. میریم و در گده ما تمرین میکنیم. دلم امشب هوای یار کرده، ویرانه هوای دل بر بیمار کرده. ویرانه هوای دل بر بیمار کرده. ویرانه گذاریدش که دل ریزم به پایش، گذاریدش که دل ریزم به پایش. غمش امشب به جانم کار کرده. ویرانه ویرانه و ویرانه ویرانه، آورم میخانه در میخانه. ویرانه غوغایم آبادی دنیایم، ویرانه دور من گهواره و گور من. آیا به گوشت رسد ناله یک مست و دیوانه، ناله یک مست و دیوانه،
ناله یک مست و دیوانه